اگه ما رمزون بهار کار خیره، اگه خدا یه دونه رو چند صد تا حساب میکنه، پس چرا جا بمونیم؟ طرح اکرام ایتام مثل سنوات گذشته برای سرپرستی ایتام و محسنین برپا و برقراره. کافیه که عدد 1 رو به 3033 ارسال بکنین تا رفقای من در کمیته امداد به شما بگن که چجوری میتونین هر کدوم از شماها یه یتیم رو سرپرستی بکنین. من برای همتتون یه یا علی میخوام. یا علی. بسم الله. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. خب در خدمت یه خانواده عزیز هستیم، خانواده شریف و عزیز و نجیب موسی‌زاده. خیلی خوش اومدین آقای موسی‌زاده. مادر خیلی خوش اومدین. بسم الله آقای موسی‌زاده، یه سلام علیکی کنین تا من شروع بکنم. ضمن سلام خدمت تمام بیننده ها و اساتید و همچنین سلام خدمت تمام هم‌استانی‌های عزیز و خراسان شمالی شهر خودم و عزیزم شیروان. زنده باشین. سلام می‌کنم شهر. زنده باشین. خیلی خوش اومدین. خواهش می‌کنم سلامت باشید. آقای موسی‌زاده شنیدم شما جوانی سختی داشتین، جنگ بودین. بله. روزای سختی رو گذروندین. یه خورده از اون دوره بگیم برامون. حالا ما 14 سال داشتیم. توسط شناسنامه رو دستکاری کردیم. اون موقع چون زیر 16 سال نمیذاشتن جبهه برن. ما شناسنامه دستکاری کردیم که فقط شوق رفتن به جبهه داشتیم و برامون عزیز بود اون زمان ما. تمام جوونای ما همینجوری بودن، نه من اینجوری باشم. رفتیم جبهه تو منطقه ایلام غرب اونا که اونجا فرمانده تیپمون آقای قاآنی بود و فرمانده لشکر پنجنس که میومدن سر میزدن آقای قالیباف بودن. اومدن اونجا عیناً ما 7-8 نفری که کوچیک بودیم و فلان بودیم در آوردن بیرون، ولی خب به هر طریق بود این موقع دوباره برگردیم همونجا وایستادیم که 3-4 روز بود دیگه فرار کردیم، ولی خود دوباره باز اومدیم داخل خود پادگان وایستادیم. 45 روز تموم شد. بعد از 45 روز رفتیم منطقه عملیات، اومدیم مرخصی. از مرخصی که برگشتیم ما بردن عملیات مرصاد بودیم و بعد از عملیات مرصاد هم دوباره باز اونجا بودیم. هلوش 10 ماهی 6 ماه قبل از عملیات چیز بود و 4 ماه بعد از قطعنامه 10 ماه من منطقه بودم. 10 ماه. بله. برگشتین و بعد ازدواج ها؟ بله بعد ازدواج رو رفتیم تو وادی زندگیمون هم خم و پیش زیادی داشت، گرفتاری زیادی داشتیم. از جمله رفتیم درس و مشق و زندگی و اینا، خلاصه دنبال دسترسیم افتادیم. بعد اومدیم از تو وادی کار و اینا یه بنده خدایی از اقوام بود گفت آقا بیا با هم دیگه بریم شریکی بولدوزر بخریم. چون اون بولدوزر داشت من صدق شریک بشم با ایشون. بعد تو کار بولدوزر اینا که رفتیم دیدم خدایا بولدوزر از اولش تا آخرش اصلا وادی و چیز زیادی داره، گرفتاری داره، گرفتاری زیاد داره. ما که خب کمتر دستمال ما خالی بود و کمچیز بود. یک جمله کوتاهی برداشت که آقا من باید برم پول بهره کنم بیارم تا این دستگاه خراب شده رو راش کنیم. مثلا پول بهره کردن که جنگ با خدای دیگه، این ربا حساب میشه. قرار باشه ما دنبال ربا بریم و پس ما جبهه رفتن اون چی بود این هم کسی سوال اصلا معنا مفهومی نداره. مثلا من دستگاه اگه تیکه تیکه هم بکنم بیچ عنوان من یکی بخوام برم بهره بگیرم و بیارم تو زندگیم، نه نمیخوام اصلا چنین چیزی رو. همینجوری هم شد. خدا گواهه آخر سر دستگاه رو 6 تن کردم، تیکه تیکش کردم فروختم. چون واقعا دیگه بعضی جاش خراب بود جمع کردم پول نداشتم، تیکه تیکه کردم دستگاه رو فروختم. و از اون بعد اومدیم دیگه زندگیمون. چه سالی ازدواج کردی؟ سال 86 87 بود. 88 بود است. 88. آره واسه این از خانم سوال کنید دقیقاً سالش میگم واسه. معلومه تا سالگرد ازدواج نگرفتن. ثمره زندگیتون این 2 تا دسته گلن. بله عزیز شما.
اسمش یه پسر دیگه هم دارم امیرحسین سربازه. عذر میخوام. خب آره. وقتی بعدن این برنامه رو میبینه بهش میگیم که ما اینجا جاتو خالی کردیم امیرحسین جان. دستون درد. امیرعلی، امیرحسین و نازنین زهرا. نازنین زهرا زنده باشن. خب همه این سختی‌ها و همه این بالا و پایینا و همه این فراز و نشیبا الان از شما یه آدم راضی درست کرده. راضی از زندگی؟ آقا راضیم. تا در خونه خدایم راضیم. چرا راضی نباشم؟ من چون خدای خودمو واقعا فرشته‌ای که به من داده با دنیا عوضش نمی‌کنم. اون تمام سختیایی که کشیدم، تمام سه کشیدم. نازنین واقعا فرشته، نازنینم فرشته، دوتاشون فرشته‌ان. امیرعلی من باز یه فرشته‌ایه که نه سواد داره، سواد خواندن نوشتن اصلا نداره. چند سالشه امیرعلی؟ 13 سالشه. چرا نذاشتین بره مدرسه؟ چون تکلم نداشت. صحبت کردن اصلا نمیتونست. نمیتونه حرف بزنه. اوتیسمه و این ما تو سن 3 سالگی 4 سالگی متوجه شدیم. فهمیدین 3 سالگی؟ 4 سالگی ما متوجه شدیم. 4 5 ساله بود که متوجه شدیم که بچه اوتیسم داره. اصلا این کلمه اوتیسم ما قبول نمی‌کردیم با خودمون. خب حافظ کل قرآنه. چطور؟ حافظ کل قرآن. چطور؟ یه ذره بفهمیم یکم. چطور؟ به هیچ چیز دیگه ای واکنش نشون نمیده اصلا. فقط من صداش کنم الان اشکال نداره تست کنیم. صداش کن. نه آقا. امیرعلی جان، امیرعلی آقایون حسن این صدا کن. امیرعلی میشنوه ها ولی واکنش نداره. من اوتیسم به این میگن دیگه. تو اوتیسم امیرعلی الان با گوشی داره چی کار میکنه؟ دعا داره گوش میکنه. دعای جوشن کبیر. خب شما میگی که سواد نداره، چجوری گوشی رو باز میکنه؟ رمز گوشی رو چجوری باز؟ ما باید رمز براش باز کنیم. یعنی اگر الان گوشی رو قفل کنی خودش نمیتونه باز کنه؟ نه بیده من براش باز میکنم. میده مامانش باز میکنه. میده خواهر کوچیکش براش باز میکنه. هیچی هم نمیگه، فقط گوشی رو میده. آره. خب ما 2-3 مدل اعجاز این شکلی در محفل داشتیم ولی امیرعلی واقعا استثناست. یعنی از همه اونها هم متفاوت تره. ادعایی که دارین میکنین رو میخوایم اینجا ثابت کنیم. بله. چجوری ما باید امتحان کنیم حافظ بودن امیرعلی رو؟ قرآن پخش کنیم. امیرعلی چی کار میکنه؟ قرآن زحمتشو بکشین بیارید اینجا. خب و خطشو براتون پیدا کنه. یعنی جایی که قرآن رو ما داریم پخش میکنیم و میشنوه باز میکنه اصلا قشنگ شما رو امتحان کنیم. توکل به خدا ان شاء الله. سفر میاره؟ سواد نداره، تکلم نداره. یعنی ما اگه یه کتاب دیگه ای رو باز بکنیم بگم اینجا رو بخون نمیتونه؟ نه فقط قرآن. تکلم نداره دیگه. نمیتونه بخونه. فقط قرآن. خب من برای این که این راستی آزمایی دقیق باشه حسن جان، حامد جان رو دعوت میکنم بیان بالا. بفرمایید. دوربین ما هم بیاد بالا. بفرمایید. رفقای ما هم بیان برای تصویر گرفتن. بفرمایید. تصویر رو برای اینکه همه ببینن ما روی این وال روبروتون نمایش میدیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه. درسته. تشویق کنید. حالا تشویق کنید. حامد ماشاءالله. حامد آقای موسازده قرآن دستتون باشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية. الله حیرت انگیزه. الله اکبر. حیرت انگیزه. حیرت انگیزه. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر ولله الحمد.
بریم بچه پخش بسم الله الرحمن الرحیم واعلموا انما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزل الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر آقا حرف بزنید چی بگیم؟ دارین میبینین دیگه، نه سواد داره نه تکلم داره، فقط میشنوه و نشون میده. همین دقیق دست آخه چجوری چیزی به گوشش میرسه؟ چیز چیه؟ بخسته امیرعلی امیرعلی الله اکبر. چی میشه؟ چیزی تو گوشش کسی میخونه؟ نه آقا هیچ. نه شما خب باید جایی تست بردین سریع هم پیدا میکنه. بله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله اکبر الله اکبر. امیرعلی سواد نداره، امیرعلی اوتیسم داره، تکلم نداره، معلوله و فقط با شنیدن صدای قرآن رو باز میکنه و اون نقطه رو نشون میده. پروردگار تو درباره بنده اش زکریاست. آنگاه که زکریا پروردگارش را آهسته ندا کرد گفت پروردگارا من استخوانم سست گردیده آورد آیاتو. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله اکبر الله به نام خداوند رحمتگر مهربان. چون یاری خدا و پیروزی فرا رسد و ببینی که مردم دسته دسته در دین خدا درآیند، پس به ستایش پروردگارت نیایشگر باش و از او آمرزش خواه که وی همواره توبه پذیر است. الله اکبر الله تبارك الله احسن الخالقین. سوره نصر بود. بله خدا من تلویزیون اگه میدیدم تو برنامه محفل میدیدم باور نمیکردم اگه اینجا تا اینکه خودت اینجایی و داری باور کن منم باور نمیکردم. من هنوزم باور نمیکنم. یکی دیگه بریم بچه‌ها، یه ترجمه دیگه بریم. خداوند ترجمه بریم دوستان. به نام خداوند رحمتگر مهربان. با خدای نیرومند حکیم به سوی تو خدای نیرومند حکیم به سوی تو. الله الله سوره شورا. الله اکبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. یا الله. هر کس به معجزه باور نداره و ایمان نداره، معجزه الان روبروشه، ببینه معجزه رو ببینه. اونایی که میگن از وقتی دوربین اختراع شده دیگه معجزه‌ای نیست، الان با دوربین دارن میبینن دیگه. اینجا کل ملت نشسته دیگه. ماشاءالله امیر. اینا که دیگه هستن باید ببینن دیگه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. آصف جلال بشین. آصف جلال قرآنتو ببند جلوی دوربین ما قرآنتو ببند. بچه ها دوربین آصف جلالو میگیرن.
بده یکی از حضار پشت نگاه سرت، قرآن بده یکی از حضار پشت سر قرآن تو باز کن. نه ببند قرآن، ببند حاج آقا، باز کنین قرآنو، باز کنین بخون آسد جلال، بدین با آسد جلال بخون اول آسد صفحه رو بخون. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه. الله اکبر. صفحه 141 دوربین ببین، حامد الان حافظ کل دیگه. اگه آره بخوایم تا بخواد پیدا کنه حامد که میبینه 20 ثانیه زمان میبره، اون 2 ثانیه پیدا میکنه. الله اکبر. دخترم بگیر قرآنو، یه جا رو باز کن، بگیر بالا. نه ببند قرآنو، ببند، بگیر بالا، بلند شو بیست، قرآنو باز کن، بخون آسد جلال اونجایی که باز کرد. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا. الله. صفحه 431 432. الله. دوربین نگاه کن، نه تنها دوربین، ایران نگاه کن، نه تنها ایران، تمام دنیا ایران کن، نگاه کن، نه تنها کل دنیا، فرشته ها، ملائک، شما نگاه کنید. فتبارک الله احسن الخالقین. میشه منم یه امتحان بدم؟ بله بفرمایید. شما باز میکنید. بیستین خانم، بیستین، قرآنو بالا بگیرین که دوربین ما ببینه. الله. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. الله اکبر. صفحه رو به صفحه 323. صفحه 323 ببینیم. یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی. حاج احمد بیا این طرف. اینجوری باز کنید. بده من باز میکنم، میدم شما. بدم بیشتر از این مثلا میگم اینجوری اشکال نداره. همونجا باشه. دخترم شما این قرآنو بالا بگیر، رو به دوربین باز کن. اگه چیز باشه تو بده باشه کسی بهت بگه نمیتونه. حاج احمد بخون. نمیتونه اصلا با این سرعت. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. الله. صفحه رو بگو حاج احمد، صفحه رو بگو. 454. این صفحه 453 454 صفحه ایه که امیرعلی باز کرد. الله. شما هم بلند ها کن. دیگه تست بیشتر از این. نه به نظرم دیگه من نفسم بند اومد. یک کلمه هم نمیتونه بگه، هیچی نمیگه. هیچ. نه حرف میزنه، نه هیچی، نه کارهای شخصیشو میگن اصلا نمیتونه انجام بده. می‌خواستم بپرسم کارهای شخصیشو چه جوری انجام میدین؟ آقا بردن همون که قبلا کوچیک بود مادرش میبرد، الانم که دیگه ما اولش رو من انجام میدم، برم همون میارم. دستشویی هم بخواد بره، من باید برم بیارم، مامانش باید بره خب بیاره. نشانه دستشویی رفتن چیزی هر فقط دستش جلو اشاره میکنه میگه من میخوام برم دستشویی. آره. خوابش میاد یا گرسنه نشه چی؟ گرسنه نشه خودش در یخچال باز میکنه، باز میذاره که ما بفهمیم گرسنه. زیر سفری رو بغل میکنه، برام داره میاره این برام. خسته از خوابش میاد دیگه اونجا دراز میشه، خودش استراحت میکنه فقط. آره. کسی با اشاره. الله. آقای قاسمیان چی می‌خواستین بفرمایید؟ اولا از خدا که بعید نیست، یعنی قدرت خدا همه چیز آیاته، ولی برخی وقتا خدا
یه آیاتی رو میکنه، یه حجتهایی رو میکنه که دیگه حجت رو تمام بکنه دیگه، یعنی بگه که چی میخواستی دیگه. برای اینکه باور بکنی ایشون یه معجزه است. الان معجزه یه حرف محال نیست، یک خارق عادته و ایشون واقعا همه عادات ذهنی ما رو از بین برده. البته واقعا یه چیزی حالا باید یه خورده بیشتر بتونم با امیرعلی دستشو که اینجوری میکنه، به اینا میگن شهود یداوی اصطلاحاً. شهود یداوی داره. برای همین دستشو اینجوری میکنه، بعد دستش هم رو قرآن میکشه. ما حتی داریم که میخواید قرآن بخونید خط ببرید، یعنی دستتون رو رو قرآن بکشید برای اینکه شهود یداوی هم پیدا میکنید. حالا حجت خداست، این شهود یداوی هم خدا بهش داده دیگه. چی بگم؟ چی بگم مثلا؟ چی باید بگم مثلا؟ من برام عجیبه واقعا. آقای موسی‌زاده، جان امیرعلی 13 سالشه درسته؟ بله 13. چند سال شما این ماجرا رو متوجه شدید؟ 8 سالگی یا 9 سالگی متوجه. 9 سالگی. من دوست دارم مادرم صحبت بکنه. بذاری میکروفون بیارم. امیرعلی امیرعلی ولی از اونجا قرآن میخونی میشنم آفرین. و صفحه‌شو میاره دست میذاره رو آیه. یعنی چی؟ منم با نظر شما موافقم که این حافظ نیست. یک اتفاق دیگری داره میفته، داره شهود میکنه. بله و یعنی کسی ترجمه رو بدونه، ترجمه رو بشنوه، چی رو بشنوه، صدای ما رو نشنوه، قرآن رو بشنوه. ایوالله. الله اکبر. تو خونه تلویزیون این حجت خداست. همین تمام. تلویزیون ما روشن میکنیم میزنیم آقا مثلا برنامه‌ریزی نگاه کنیم، کنترل رو برمی‌داره زای شبکه قرآن. هم من هم مامانش هم خواهرش که این کوچکی درکش میکنه، واقعا درکش میکنه. تا قرآن نگاه میکنه دیگه میره دنبال درس و مشقش. امیر علی سلام. جواب سلام نمیدم، فقط قرآن. مادر بگیری میکروفون بالا، یه سلام علیکم شما بکنید. با عرض سلام و ادب خدمت شما اساتید عزیز و همه حضار محترم. مادر امیرعلی هستم. پسرم صبح که بیدار میشه دیگه گوشی رو میاره، رمزشو میزنیم، ما میخوابیم، به خودش رو سر ما قرآن گوش میده، دعا گوش میده. اینو قطع میکنه یکی دیگه، اینو میزنه. گاهی 2 تا دعا رو با هم گوش میده، یا دعا گوش میکنه قرآن گوش میکنه، 2 تا رو با هم صدا 2 تا تکرار میشه و اون گوش میکنه دیگه. گوشی که تموم بشه میره تلویزیون نباشه کتاب قرآن برمیداره خط میبره. ولی همیشه باید صدای قرآن آره همیشه باید باشه. دیگه نباشه به خواب میره میخوابه. شما اون رباه رو نخوردی؟ نه من جنگ با خدا، اون جنگ رو نرفتی، جنگ با خدا رو برجد. خدا اینجوری مقدر کرده که این بچه رو هدیه داده. بله جنگ با خدا رو نرفتی. یا ای الذین آمنوا اتقوا الله و ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله و رسوله. دیگه حرفی واقعا برای گفتن نداریم. یعنی به نظرم اینجا سکوت کنیم و به معجزه خدا فقط نگاه کنیم. همین. از طرف برنامه محفل آقای موسی‌زاده، از طرف برنامه محفل، بله، خانواده عزیز شما نازنین زهرا، امیرعلی مادر و امیرحسین که خدمته، میتونم امیرحسین هم میتونه، همتون مهمون ما این یه سفر کربلا. همتون مهمون ما این یه سفر کربلا. مهمون امام حسین یعنی ما چی کاره؟ کربلا اصلا رفتم قبلا؟ نپرس. شما کربلا مشرف شدین؟ نه داریم میریم کربلا. اصلا نرفتین؟ بار رفتیم تا چیزو برگشتیم ولی نرفتیم. ان شاءالله میریم کربلا میکنیم. ان شاءالله.
پناه عالمی و حسین جان. حرم حسین سلام پناه عالمی و جز تو هم پناهی نیست. کیو داریم غیر سید الشهدا؟ کیو داریم جز فرزندش امام زمان؟ مرا که تکیه به دیوار تکیه ات دادم حسین جان، به جز در خونت، به جز آستانت، به جز محفل و مجلس روزت هیچ آرامشی نیست، هیچ ملجئی نیست، هیچ پناهی نیست. امیرعلی برای همه ماهای نشونه شد مردم، نشونه ای که به ما ثابت کنه تو همین روزگار، تو عصر هوش مصنوعی، تو عصر غلبه تکنولوژی، خدای حجتهایی رو گذاشته که به خودمون بیایم، که من به خودم بیام. امیرعلی به این تصویر قبه و این گنبد وقتی خیره شد با مدل خودش عرض ادب کرد. یعنی همه عالم سید الشهدا رو پناه خودشون میدونن. حسین جان، دم افطاری ماها فرزندان گم کرده راه تیم، دم افطاری ماها بچه های خطاکار تیم، خیلی این در اون در زدیم، خیلی دفتر زندگیمون رو سیاه کردیم، اما شما میدونی شما رو دوست داریم. هرچی هم دروغ گفته باشم این یکی دروغ نیست. میدونم که دوست دارم. لطفی که کرده ای تو به من مادرم نکرد. ای مهربان تر از پدر و مادرم، یادم نمی رود همه عزتم تویی، من پای سفره تو شدم محترم. حسین، امام صادق به ما یاد دادن، آموختن، فرمودن دستتون از کربلا کوتاهه، برید زیر آسمان، دم افطار مردم به راست و چپ نگاه کنید و 3 بار بگید صلی الله علیک یا ابا عبدالله. آسد جلال سلام بده به سید الشهدا. صلی الله علیک یا ابا عبدالله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى حامل لواء الحسين أبي الفضل العباس وعلى أخت الحسين الحوراء زينب ورحمة الله وبركاته. حسين